خسته از بدگوییم در کوی و برزن نیستید، کوچکید و لایق برچسب دشمن نیستید. مثل پول خورده و طبلی که از تو خالی است، جز صدا و ادعای پوچ من نیستید. دشمن من بودن انگاری که تعریف از شماست، از نگاه من ولی در حد ارزن نیستید. خار و خاشاکید و در قعر لجن جا مانده اید، قابل هم صحبتی با باغ و گلشن نیستید. گرچه میخندید اما واقعا ناراحتید، بیمرامید و به خوشذاتی مزین نیستید. یک زمان کاری اگر گیر شما باشد چرا از قضای بد همان ثانیه اصلا نیستید. لات کوچه خلوتید و پشت سر پرچانه اید، مرد رو در رو شدن در روز روشن نیستید. تا بسوزید از حسد من باز بهتر می شدم، با قضاوت کردن من مانع من نیستید. آره